اصلا شما دوست داری یک کم از همون اسماشو نمیدونی با یه دونه تا حالا خوردی تا حالا خوردی ماهی خوردی نبوی که نمیده حالا بچه ها دارن میخورن نه فقط بگین خوبه اینا خوردن راستشو میگین اینا خوردن اینا ماهی دوست داری؟ آره اگه بونه میگن آره شما هرمز و مدی نشنیدید تا حالا خاک خوراکی آهنه خلاص نشنیدید همینه ما همینه اگه این خوردی به پوست نه به کمخونی به پوست به آهن حالا فوقش اینو میگیم باشه پس برامون بذاریم میدونی اونجوری نمی کنم هر با معذر گفتم یه دونه که زدم یه قسمت میزنم احیابه یه قسمت میزنم خاکه هم مزه اون بدونی هم مزه اون یه دونه شکلات می‌خواستم مرسی دیگه نمیخواست ستا ولی میخونم خیلی هم ممکنه که وقت بگیره ما برام دون نیست خاله شورمانم این مال شما که تموم شد یه دونه مال نکرد Vardı ve tek rüzgarcan kurbanı. Yakalayan zırhsız kurban ki. Nasıl ki ben derim melli bir zırhsız. Nasıl bir Kolay gelsin. Kolay gelsin. Bak, bazı hareket ettiler.